سلام، به بخش دومی لکچر ما شما دینامیک راوتینگ پروتکل خوش آمدین. درس گذشته ما شما دینامیک راوتینگ پروتکل تایپ ها را خواندیم: اینترگیتوی پروتکل، اکسلریگیتوی پروتکل، دیستنس، لینک استیت، ریپورژن و آی جی ار پی. موضوعات مختلف بود که روش بحث داشتیم. در این لکچر ما شما راجع به دینامیک راوتینگ پروتکل میخوانیم که خود دینامیک راوتینگ چی مانا، چی کدام پروتکل است و چی کار میکنه. زمانی که ما شما دینامیک راوتینگ میگیم، این یک نتورکینگ تکنیک است. دینامیک راوتینگ، استاتیک راوتینگ یک تکنیک است که دینامیک ما میگیم که کاری که خودش اتوماتیکلی شه و زمانی که میگیم استاتیک یعنی مانووالی شه، که هدف از این است که دیتایی که نیاز است، معلوماتی که نیاز است، او باید خودش فراهم شود. بدون از اینکه در استاتیک راوتینگ ما شما میرفتیم کل کار ما خود ما میکردیم. مثال راوتر رو معرفی میکردیم، بسپاتا کلی چیز موضوعاتی که بود ما خود ما میکردیم. دینامیک راوتینگ فرقش با این است که یک راوتر خودش توانی زیر پیدا میکنه که یک پتا با اساس معلومات و استراکچر ریل تایم یک نتورک یا مو لیاوتی که فعلا در نتورک وجود داره، با اساس از او یک پاترن انتخاب بکنه، برعکس استاتیک. در استاتیک ما شما می رفتیم نتورک معرفی میکردیم، از هر طرف که دیتا را کار داشتیم مو اینترفیس معرفی میکردیم و با مو اینترفیس دیتا اوت میشد، دیتا بیرون میرفت. اما زمانی که ما شما دینامیک راوتینگ میگیم، هدف اساسی است که توسط از اون ما شما بسپاتا یا پتایی که وجود داره و با شکل یعنی اینه که حقیقی نباشه، ریل تایم نتورک لیاوت که به شکل ریل تایم با چگونه است، اینمی کارا دینامیک راوتینگ پروتکل انجام میده. در دینامیک راوتینگ پروتکل ما شما معمولا اپریشن خود راوتر انجام میده، مانند کریشن، مینتیننس، اپدیتینگ تمام راوتینگ تیبل با وسیله خود راوتر است. یعنی چگونه راوتینگ تیبل بسازه، مینتیننسش که چی اگر مشکل واقع میشه در بین را باید ای ریسپانس بده، و مخصوصا اپدیت کردن دینامیک راوتینگ تیبل که کسایی که نو میآید یا کسایی که نتورک اعلام تا کسایی نو میآید، اینمی تمامی پروسس با اساس دینامیک راوتینگ پروتکل است. اگر ما شما پند بریم، بازم یک راوتر و راوتر دومی و راوتر سومی، زمانی که چهارمی رو اجرا میکنیم، زمانی که راوترها میخوای بین خود هماهنگی ایجاد بکنه، ما شما این را از طریق که بالا وصل میکنیم. دمیجا دینامیک راوتینگ با استاتیک نقص فایده‌ش است که در دینامیک استاتیک راوت ما میرفتیم میگفتیم که آی پی راوت نتورک یک از این طریق آی پی راوت، ما نیاز بودیم که 3 راوت هر 3 از یا 4 اگر نتورک حساب می داشتن، هر 4 از این مجبور مکلف بودیم که دیگه معرفی میکردیم کی کریشن بود. یعنی کریشن در مسئولیت ما بود که چگونه یک راوت کرییت شود، این مسئولیت ما شما بود که باید این را کرییت میکردیم. و دوم، زمانی که ما شما مینتیننس می آمد، مینتیننس به این معنی اگر نتورک دیجا قطع می شد یا دیجا مشکل بود، این را مجبور مکلف بودیم خود ما می رفتیم چک میکردیم تا که می رسیدیم این گپ پیدا میکردیم و بعد از او راه حل از را پیشنهاد میکردیم که را مینتیننس میگه. این هم وظیفه و مسئولیت به دوش ما بود که زمانی که اگر مینتیننس واقع میشد، یک جای مشکل می بود، یک جای دیتا درست ترانسفر نمیشد، یعنی خلاصه هر مینتیننسی که بود ما شما نیاز داشتیم راوتر به راوتر بریم تا این را پیدا بکنیم و این را ددیکیتد بکنیم. و چهارم، اگر یک راوتر آف میشه یا اینجا یک راوتر دیگه اضافه میشه، اپدیت از این معلومات از این ما شما مکلف بودیم بازم از این راوتر بیاییم و اینجا چک میکردیم، معلومات از این را میگرفتیم، با اینمی پتایی که بود در کل راوتر این ذکر میکردیم، هر راوتر باید از این معلومات اخذ میکرد که اینمی اپدیت تیبل بود. یعنی امی 4 کار ما شما بازم تکرار میکنیم: creating of table, maintenance and updation. و یک کار دیگه چی است که فکر کنم یک کار دیگه هم هست، کریشن، مینتیننس، نه اپدیتینگ. اینمی 3 کار وظیفه خود صلاحیت اعظمی کسی که سیستم ادمنستریتور بود، مسئولیت ازی بود که باید این را کانفیگر میکرد، این را باید کار اجرا میکرد. اگر شما فرض بکنید این 100 راوتر می بود، 50 راوتر می بود، 30 راوتر می بود، چقدر مشکل ساز است. دینامیک راوتینگ پروتکل میاد اینی مشکل از این حل میکنه. چی میگم؟ فقط به هر کسی میگه تو نتورک خودت معرفی کو، این نتورک خود معرفی بکنه، این نتورک خود به راوتر معرفی بکنه، هر کس تنها از معلومات خود را به راوتر خود بده. دیگه هماهنگی بین ازیا
که چگونه بین از یا راوتینگ تیبل شیر شود کریت شود ایرا دینامیک راوتینگ پروتکل انجام میده. دوم اگر در بین از یا کدام مشکل واقع میشه کسی قطع میشه دایرکت مسیج ازی به کل راوترها میاد که نمی دیوایس قطع شد. دوم وظیفه هم به عهده دینامیک راوتینگ. و سوم اگر کسی نه وصل میشه در نتورک باز هم معلومات ازی با تمام راوترها شریک میشه و ایره در راوتینگ تیبل اد میکنه. که نمی سه کاره اپدیشن مینتیننس کریشن در دینامیک راوتینگ پروتکل به عهده خود همون کسی است که ایره ایجاد کرده است. ببخشین به عهده امور راوترهای مطابق است که باید این کار انجام بده. که ما شما اینمی را دینامیک راوتینگ پروتکل میگیم. در دینامیک راوتینگ پروتکل اینمی کارا معمولا به عهده راوتر است نه به عهده سیستم ادمنستریتور. که در استاتیک راوتینگ تمام جابا مینولی توسط سیستم ادمنستریتور، اما حال تمام اکثر کارایزیا توسط راوتر انجام داده میشه. دینامیک راوتینگ پروتکل از الگوریتم‌های مختلف استفاده میکنه، از پروتکل‌های مختلف استفاده میکنه. به خاطر اینمی که کار خودش انجام میده بعضی الگوریتم‌های مختلف است و پروتکل‌های مختلف است که ایفای وظیفه میکنه. پروتکل‌های خیلی مختلف که ما شما داریم رپ است و OSPF است. رپ OSPF یکی رپ به خاطر نتورک خورد است و OSPF به خاطر نتورک کلان است. اینمی دو پروتکل از خاطر مشهور است. اگر یک کس نتورکش خورد است نه رپ کنفیگر میکنه، اگر یک کس نتورکش کلان است از OSPF استفاده میکنه و زمانی که بین خود معلومات را شیر میکنه بین سازمان‌های مختلف از یا از کاست‌های مختلف استفاده میکنه که یکی از کاست‌هایی که خیلی لیست اکسپنسیو است و در راوتینگ تکنولوژی فراهم میشه او از دینامیک راوتینگ پروتکل است. که اینمی یعنی مشکل اساسی امی لیست است که اکسپنسیو تمام میشه. یعنی شما باید زمانی که لیست امو پاتر انتخاب میکنه دینامیک راوتینگ خودش اتومات تیبل چینج کریت میکنه بسپات انتخاب میکنه همینجا است که راوتینگ تیبل از خود لیست اکسپنسیو امو کاست را مصرف میکنه که نمیره ما شما ویژگی دینامیک راوتینگ پروتکل میگیم. میایم دینامیک راوتینگ پروتکل ما شما میتونیم اپریشن های زیرا امو شوی کارش با اساس زیل خلاصه بکنیم. امو راوتر که مسئولیتش هست او چی میکنه؟ راوتر دلیور میکنه و راوتینگ مسیج را روان میکنه و ریسیو میکنه آن کدام راوتر اینترفیس که وصل شده. مثلا این دو راوتر است، اگر این ما دینامیک کار بکنیم این راوتر مکلف است که معلومات راجع به خود روان بکنه با راوتر بعد و مقسم این راوتر دیگه که مثال این طرف نتورک چیز است این مجبور مکلف است که برای این راوتر دیگه شیر بکنه. پس این راوتر هم ریسیو میکنه و هم ریسیو میکنه و هم ارسال میکنه و مقسم همین راوتر هم. یعنی در راوتر معمولا هم دلیور میکنه و هم راوتینگ مسیج را ریسیو میکنه. دوم راوتینگ مسیج و انفارمیشن بین راوترها شیر میشه که از امون راوتینگ پروتکل‌های سه استفاده میکنه. مثلا OSPF این طرف هم استفاده میکنه، OSPF این طرف استفاده میکنه. پس معلومات بین ازیا شیر میشه، معلومات بین ازیا تبادل میشه. سوم امون معلومات که راوتینگ انفارمیشن است به خاطر ریموت نتورک هستن، به خاطر سرچ کردن ریموت نتورک هستن او را راوترها سواب میکنه. یعنی امو معلومات را از بین میبره، اکزیکیوت اسکیپ میکنه. معلومات که شما به خاطر راوتینگ انفارمیشن هست به خاطر ریموت نتورک دیسکاورینگ استفاده میشه راوترها او را سواب میکنه. و چهارم ویژگی زمانی که یک راوتر پیدا میشه یا یک تغییر در توپولوژی میاد معمولا راوتینگ پروتکل ها ادورتایز میکنه و تمام راوترها. مثلا این دو نتورک داشت این راوتر دیگه یا دو سویچ داشت اما یک سویچ ازی غیر فعال میشه. پس امی راوتر مکلف است که اپدیت ازیرا با تمام نتورک های دیگه شریک بکنه، این ادورتایز بکنه. باید امی معلوماتی که راجع به ازی هسته، امی معلوماتی که این آدم داره و امی معلوماتی که مکلف است که باید مثل ادورتایز باید با همسایه و با پروفایل خود شریک بسازه. در غیر از او ما شما این دینامیک راوتینگ پروتکل گفتن نمیتونیم. ببینید این چهار ویژگی است. اول راوتر باید امو راوتینگ مسیجایی که هسته او را باید با امو اینترفیسی که راوتر داره و امو اینترفیس که روبرویش هسته باید او را هم
سند بکنه و هم ریسیو بکنه. دوم، راوتینگ مسیج ها و انفارمیشن ها باید مابین راوترهای شیر شوه که وا اگزکتلی رسیم راوتینگ پروتکل داره. یعنی این طرف هم OSPF است و سایت دیگه هم OSPF است. این طرف هم UGRP است، اون طرف هم UGRP است. و همون معلوماتی که به خاطر ریموت نتورک ها دیسکاوریشن استفاده میشه، سرچ از او، تحقیق از او استفاده میشه، پیدا کردن از استفاده میشه، راوترها او را سواب میکنن. چهارم، زمانی که یک راوتر یک تغییر در یک توپولوژی میبینه، یک تغییر در یک توپولوژی حس میکنه، امو راوتینگ پروتکل ادورتایزایی که داره یا امو اعلاناتی که یا امو مال تغییری که داره باید با تمام راوترهای دیگه باید شیر بکنه، باید با تمام راوترهای دیگه در جریان بگذاره تا امی دینامیک راوتینگ پروتکل خصوصیاتش باید حس شود. که اینمی 4 ویژگی است که دینامیک راوتینگ پروتکل اپریشنش هست، عملیاتش هست، امو کارکرد از این هست. پروتکل نمبر 1 که ما شما داریم راوتینگ انفارمیشن پروتکل ورژن 1 است. رپ means راوتینگ انفارمیشن پروتکل ورژن 1 است. این رو اینجا استاپ میکنم به خاطر که اگه بخونم و این را کنتینیو بکنم مشکل دی می آید که ما شما نصف موضوع می ایمانه در ویدیو بعدی. دینامیک راوتینگ پروتکل در ویدیو استاپ میکنم. باز رپ بخیر در ویدیو سیمی ما شما میخوانیم که رپ چی است، چگونه کار میکنه و فانکشنالیتیش چه قسم است. انشالله دینامیک راوتینگ پروتکل باید عکس کرده باشین که چی کاره و چی گونه انجام میده و این تایپایش است که ما شما میگیم دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل است، لینک استیت است. ما شما فعلا که میخوانیم چی را میخوانیم؟ رپ میخوانیم. رپ چی گونه پروتکل است؟ دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل است و این از کاتگوری کدام است؟ IGP است، اینترنت گیتوی راوتینگ پروتکل است و اینترنت گیتوی راوتینگ پروتکل یک تایپ دینامیک راوتینگ پروتکل است. ما شما در ویدیو بعدی رپ شکل میخوانیم که اول دیستنس وکتور چی مانه. دیستنس وکتور او در لکچر بعدی گفتیم کار از یا با وکتور جهتش است. مثل جهت چی مانه؟ یک راوتر ایجا است و یک راوتر ایجا است، یا امو فاصله که بین از یا است و جهت میبینه که این در کدام جهت است، پوینت تو پوینت است، روبروی ما است یا کدام جهت است. امی کار کل رپ بین قسم است که با اساس دیستنس یعنی فاصله را میبینه که چقدر فاصله است. یک دوم وکتور میبینه که جهت ما در کدام ساید است، آیا جهت این قسم است، جهت او قسم است یا هم روبروی است. اینمی جهت اینمی کار ما شما دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل میگه که انشالله در ویدیو بعدی رپ ورژن 1 و رپ ورژن 2 انشالله میخوانیم. این بود لکچر بخش دومی. ما شما انشالله بخش سومی رپ بخیر میخوانیم.